سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز با آموزش یه دونه پتوی ستاره‌ای که من این پتوی ستاره‌ای رو راستش من خودم کامل نبافتم، به خاطر اینکه وقت هم خیلی ندارم که این روزا قله بافی کنم و احتمالاً تا چند ماه طول بکشه تا من اینو کامل ببافم. ولی خب چون بافت این پتو کار خاصی نداره و تکرار 3 تا رج هست، خیلی راحت ما میتونیم این پتو رو ببافیم و بعدا هم که آماده شد از این پتو فیلم میگیرم و میذارم توی هم کانال تلگرام و هم کانال یوتیوب که ببینید چه شکلی در اومده. خب چیزی که من برای بافت این پتو استفاده کردم از این کامواهای لایه‌ای کاتن کیکس میشه، همون کیک کامواهای کیکی که لایه لایه هستند، از این کامواها استفاده کردم و یه دونه کاموای موهیر که من این کاموای موهیر خیلی ظریف و شاینی هست و یه پولکای خیلی ریز داره. اینو قاطی کردم با رنگ زرد. چند تا رنگ زرد دارم، زرد کم رنگ، یه ذره پررنگ تر و زرد پررنگ که برند جینز یارن آرت و آلیس کاتن گولد و این برندا رو کاموا همون ظرافتش همون چیزی است که ما میخوایم برای این پتو میتونیم استفاده کنیم که من این دوتا رو با هم دیگه ترکیب کردم. اینجا رنگای کم رنگ تره، اینجا پررنگ تر و در آخر این رنگ پررنگ. و برای اینجا حتما لازم نیست که همون جینز یارن آرت باشه. من از یه کاموای آکریلیک 100% آکریلیک استفاده کردم که کنار این همین موهیره گذاشتمش و الان دارم از این استفاده میکنم. خب با قلابی هم که میخوام استفاده کنم سایز شماره 4 میلیمتر هست. بچه شما هر نخی که استفاده میکنید قلابتون رو بزرگتر از قلاب پیشنهادی در نظر بگیرید. مثلا این قلاب سایز 3 و 25 3 و نیم پیشنهادش هست که من دارم قلاب سایز 4 میبافم. هنوز هم با 4 و نیم میبافتم کارم ایستای کمتری داشته و شلتر میشد دیگه. فقط میخواین ببافین قلابتون رو بزرگتر از قلاب پیشنهادی کاموا در نظر بگیرید. خب برای شروع رج اول اون رنگ کیکیه رو من استفاده میکنم. یه دونه حلقه جادویی میزنیم یا چند تا زنجیره میزنیم. اول یه دونه گره میزنم به این صورت، 1 2 3 تا زنجیره میزنیم یا 4 تا. به زنجیره اول وصلش میکنم با یه دونه پایه به این صورت. حالا یه زنجیره میزنم و توی همون حفره کوچیکی که ایجاد شده یه دونه پایه بلند میبافم، یه زنجیره و یه پایه بلند دیگه توی همون حفره میبافم که ما این کار رو ادامه میدیم تا وقتی که 6 تا پایه بلند داشته باشیم و بینشون هم 6 تا فضای زنجیره‌ای باشه. 3 4 5 و اینم 6. یه زنجیره هم میزنم و به پایه بلند اول با پایه بست وصلش میکنم. این رج اول. برای رج دوم ما رنگ کاموای زرد رو که شما میتونید هر رنگی که دوست داشته باشین، یعنی یه رنگ پلین داریم با یه رنگ چند رنگی داریم. اون رنگ پلینتون هر چیز هست رو وصل کنید که اگه دوست داشته باشین یه شاین و داشته باشه شبیه این خیلی قشنگ میشه که بخواین یه موهیر شاینی استفاده کنید که پولکای ریز داشته باشه. اگه هم نداشته باشه موهیری که شاین داشته باشه یا
نخهای گلیتر هستش که خیلی ظریف هستن، یعنی فقط این هست. اونو هم میتونید بین این نخ استفاده کنید که کارتون رو قشنگ میکنه. خب برای رج دوم من رنگ زرد رو وارد میکنم بچه، چون من اونو بافتم و اینو قراره بعدم باز کنم و اینو اگه ببافم خیلی سخت باز میشه، من اینو قاطی نمی کنم با این. ولی شما برای بافتش که میخواین اون موهی رو الان باید بذارین اینجا و با هم دیگه ببافین. خب اینجا که دیگه پای بست زدم، میام یه دونه گره میزنم با این نخ زرد و این نخ زرد رو وصلش میکنم به این صورت. یه دونه هم زنجیره میزنم. الان میایم توی این حلقه کوچیکی ایجاد کردیم که گفتم میتونه حلقه جادویی هم باشه. بین این فضای زنجیره‌ای، تک زنجیره‌ای ها که داشتیم، یه پای بلند میخوام ببافم که توی حلقه جادویی کار میکنه. نخو میندازم رو قلاب وارد میکنم تو همون حلقه کوچولوه، ولی از اینجا نمیبرمش، از بین این رج میبرمش بچه، از بین اون زنجیره. ببینید اینجا قلاب میارم و اینو در میارم، یه پای بلند میبافم به این صورت. یه زنجیره میزنم و میام تو فضای زنجیره‌ای بین پای بلند و پای بلند بعدی که فضای تک زنجیره‌ای داریم، من میام و دوباره توی اون حفره اول یه پای بلند میبافم. حالا قبل از اینکه پای بلند رو ببافم بهتون میگم کجا پای بلند میزنیم. اینجا که قلاب وارد میکنیم از اینجا نخ میگیریم میاریم بیرون بچه، از اینجا، یعنی این میفته پشت این حلقه تک زنجیره‌ای. خب یه پای زنجیره که زدم میرم توی حلقه اولی یا همون ماجیک رینگ و قلاب وارد میکنم و پای بلندم رو میبافم. یه زنجیره میزنم، دوباره میرم تو فضای تک زنجیره بعدی و پای بلند بعدیمو میبافم. یه زنجیره میرم تو فضای تک زنجیره بعدی، کلا توی همین حلقه اولی دارم قلاب وارد میکنم و یه پای بلند یه زنجیره، دوباره، یعنی بین این پای بلند و پای بلند بعدیش دارم پای بلندا رو میبافم. تعداد 6 تا است، 1 2 3 4 5، آخریشو هم اینجا میبافم. اینم پای بلندم. حالا یه زنجیره و پای بست میزنم به پای بلند اولی که بافته بودم که میشه این، با پای بست وصلش کرد. حالا ما به اینجا که رسیدیم دوباره میایم پای بست که زدم، الان نخ کیکمو که چند لایه هست وصل میکنم با یه زنجیره. اینا هم میگیرم محکم میکنم. الان ما میایم توی فضای بین زنجیره ها کار میکنیم. تو حلقه اولی این فضای قبل هست، اینجا هست. من میام قلاب وارد میکنم، از روی این میرم داخل این، اینجا بچه ببینید این پشت هست و پشت این پای بلنده، من میخوام پشت اون فرانت پست بزنم. خب یه زنجیره میزنم برای شروع رج سوم بچه. برای شروع رج سوم ما هر رج که داریم کار میکنیم، هر رنگی که داریم کار میکنیم، بافتمون رو تو 2 رج قبل که همون رنگ هست انجام میدیم. یعنی الان این رج ما توی زردا بافت انجام نمیدیم، توی بافت خود اون کیکیه بافت انجام میدیم. حالا یه زنجیرمو که زدم و میام فرانت پست میزنم دور این پای بلندی که 2 رج قبل از این رنگ یکسان دارم. قلاب وارد میکنم، از اینجا میبرم، از این ورش در میارم و پایه
بلند میبافم، یه زنجیره، این رج سوم هست و دور همین پای بلند یه دونه دیگه فرانت پست میزنم به این صورت. پس شد دور این پای بلند یه پای بلند، فرانت پست پای بلند، یه دونه زنجیره و یه فرانت پست دیگه. حالا یه زنجیره میزنم و میرم روی پای بلند بعدی، یه فرانت پست، یه زنجیره و یه فرانت پست دیگه میبافم. دوباره یه زنجیره میزنم، میرم روی پای بلند بعدی، فرانت پست، یه زنجیره و یه دونه دیگه فرانت پست میبافم، یه زنجیره، میرم روی پای بلند بعدی، یه فرانت پست، یه زنجیره و یه فرانت پست دیگه. پای بلند برجسته میشه، دور همون میبافم، یه زنجیره میزنم، دوباره میرم روی بعدی، پای بلند برجسته میشه از سمت جلو، یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلند دیگه دورش میبافم. دوباره یه زنجیره میزنم، میرم میشمارم 1 2 3 4 5، یه دونه دیگه ما هنوز داریم اینجاست، میرم دور این و اینجا هم فرانت پستم رو میزنم. بچه ها میبینید من دارم بینشون کار میکنم، اینو از بین اون دوتا پای بلندی که بینشون تک زنجیره است همه رو در آوردم. یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلند دیگه، یه زنجیره میزنم و پای بست میزنم به پای بلند اول. حالا دوباره موقع تغییر رنگ کامبام رسید، اینجا دوباره یه زنجیره میزنم. الان رج چهارمی. خب برای رج چهارم ما میایم اول دور این فرانت پستی که رنگ زرد هست، یعنی همین رنگ هست، دورش قبل میشه، ما هر دفعه کار میکنیم بین این فرانت پسته ما فرانت پستمون رو میزنیم، پای بلندمون یه زنجیره میزنیم. حالا بچه ها بین رج قبلی یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند بوده، ما از اینجا قلا وارد میکنیم. وقتی که وارد کنیم به این صورت، ببینید وقتی وارد کنیم میرسیم رج زرد. رو رج زرد، رو فضای تک زنجیره‌ای که بین این پای بلند و این پای بلند است، وقتی قلا وارد کنیم از اونجا ما میخوایم فرانت پستمون رو بزنیم. خب به این صورت نخ میندازم رو قلا باز بین این پای بلند یه زنجیره پای بلند رد میدم به این صورت و میارمش داخل این زرده و به این صورت، یعنی اینو میکشم بالا. اول ببین بچه یه بار دیگه، اول اینو از توش میارم بیرون بر راحتی کار. خب به این صورت اینو آوردم بیرون. حالا ما میخوایم دور این پایه بلند ببافم به این صورت، یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلند دیگه هم اینجا میبافم، یه زنجیره ما هم میزنم به این صورت. حالا میرم روی فرانت پست بعدی، این زرده، فرانت پست میبافم، یه زنجیره رو میزنم، دوباره رسیدم به یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند. دوباره اول بر راحتی قلا وارد میکنم، از اینجا اینو میگیرم از توش میارم بیرون، اینجوری راحت تر از کارمون. و اینجا پای بلند، یه زنجیره و پای بلند میبافم، دوباره یه زنجیره، میرم رو فرانت پست بعدی که اینجا هست، پای بلندم رو میبافم، یه زنجیره. الان دوباره رسیدم به این یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند. از اینجا قلا وارد میکنم، اینو میگیرم میارم بیرون به این صورت و پای بلندم رو اینجا میبافم، یه زنجیره، یه پای بلند، یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند دیگه. دوباره یه زنجیره میزنم، میرم رو فرانت پست بعدی که اینجا هست و پای بلندم رو میبافم.
یه زنجیره، دوباره رسیدم یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند. میخوام اینجا پای بلند ببافم. اول اونو میگیرم میکشم بیرون، بعد توش پای بلند میبافم. یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلند دیگه. دوباره یه زنجیره، یعنی بین هر پای بلند تا پای بلند بعدی همیشه توی این باف یه زنجیره است. یعنی یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند، یه زنجیره. دوباره میرم این فرانت پست دورش پای بلند میبافم. دوباره یه زنجیره. الان دوباره میرم این فضای بین پای بلند زنجیره اینجا، اینو میگیرم از توش میکشم بیرون و دور این یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند دیگه میبافم. دوباره یه زنجیرمو میزنم، میرم بعدیش به این صورت. یه زنجیره رو میزنم، میرم فضای یه پای بلند، یه زنجیره، پای بلند گلا وارد میکنم. اون زرده رو میگیرم از توش میکشم بیرون. اون زرده همون فضای یه پای بلند، زنجیره بین این پای بلند و پای بلند بعدش هست که دارم میکشمش بیرون. یه زنجیره و الان پایه بست رو میبافم به این صورت. حالا میریم سراغ رج بعدی، میشه رج پنجم. برای رج پنجم ما الان کامبای اون کیکیه رو میخوایم استفاده کنیم. پای بست که انجام دادم، یه زنجیره رو با اون رنگ انجام میدیم. میایم دور اینا پای بلند اول میبافم، دور این فرانت پست یارن کیک، این نخ کیکیه یعنی همون رنگ خودش، پای بلند میبافم، یه زنجیره. حالا بچه ببینید این هفتی بینش اینجا یه پای بلند، یه زنجیره، پای بلند، دقیقا مثل رج قبلی قلاب فرو میکنم. اون سبزه رو میگیرم از توش میکشم بیرون، یعنی فضای تک زنجیره بین دوتا پای بلنده میکشم بیرون و داخلش پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند میبافم. این اون گوشه های ستاره هست که ما داریم ایجادش میکنیم. خب دوباره یه زنجیره، میرم روی این فرانت پست و پای بلند برجسته جلو رو میبافم، یه زنجیره. الان دوباره نوبت این فرانت پست است، دقیقا دارم همه بافتا رو همه رو میبافم، یه زنجیره. الان این هفتی که اینجا میبینیم یه پای بلند، یه زنجیره، پای بلند. میخوام پای بلند ببافم، این از زرد وارد میکنم، سبزه رو میگیرم میکشم بیرون و الان اینجا پای بلندم رو میبافم که اینجا یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند میبافم. یعنی هر کدوم از اینا که میشم گوشه های ستاره که قرار بزرگ بشه. تا اینجا بچه بهتون نشون بدم، اینجا هست این گوشه ها هستش که همیشه هفتی توی همین یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند، این گوشه یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند. فقط اینجاها توی هر کدومش دیگه یه پای بلنده که دیگه این پترن، این پتو بیه حدی که رسید تکرار 3 تا رج هست تا به اندازه دلخواه برسیم. یه زنجیرمو میزنم و میام روی این فرانت پست اینوری که اینجا هست و فرانت پستم رو میبافم، یه زنجیره، فرانت پست اینوری هم میبافم، یه زنجیره. رسیدم به این هفتی گوشه ستاره هست، گفتم مربع، گفتم مربع اشتباه گفتم، گوشه ستاره. خب و اینجا پای بلند، یه زنجیره و اینم پای بلند. دوباره یه زنجیرمو میزنم، میرم دور این پای بلندم فرانت پست میزنم، یه زنجیره. دوباره اینجا فرانت پست دور این پای بلنده، یه زنجیره. حالا رسیدم به هفتیه قلاب فرو میکنم، اول اون سبزه رو از توش میگیرم میارم بیرون و دور این داخل این میشه. من پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند میبافم، یک زنجیره و پای بلندم رو میبافم، یه زنجیره. میرم فرانت پست بعدی، دوباره یه زنجیره، فرانت پست بعدی، یعنی انگار 2 تا فرانت پست میزنیم، یه دونه هم گوشه ها ایجاد میشه.
الان رسیدم به اون هفتیه که توی این گلاب وارد میکنم، اون سبزه رو از توش اول میگیرم میارم بیرون به این صورت و اینجا یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلندم رو میبافم. برم فرانت پست دوباره فرانت پست، یه زنجیره. الان رسیدم به این هفتیه، سبزه رو از توش میگیرم میکشم بیرون و الان یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلند من اینجا میبافم، یه زنجیره و یه پای بلند اینجا میبافم. خب حالا یه زنجیره رو میزنم و پای بست میزنم به پای بلند اول به این صورت. حالا رنگ بعدی رو دوباره الان میریم رج شیشم، 5. الان میریم رج شیشم بچه. بر رج شیشم رنگ زردم رو دارم وارد میکنم به این صورت. حالا این رج ببینید بچه ها، ما اینا رو رها میکنیم. اینجا رو ببینید 1 2 3 4 5 6. ما اینا رو بافت توش انجام نمیدیم. خب میرم دور این فرانت پست بعدی، فرانت پست میبافم، یه زنجیره میزنم. حالا رسیدم به این هفتی که گفتم هر رج این هفتی اینجا که میرسیم یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند است، ولی نه توی این سبز، ما تو اون زرد کار میکنیم. پس اول قلاب میبریم، اون زرده رو از توش میگیریم میکشیم بیرون کارمون راحت بشه. بعد داخلش یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلند هم رو میبافم، یه زنجیره. حالا میرم تو فرانت پسته، اینکه اینجا هست، یه فرانت پست میزنم، یه زنجیره. بچه گفتم این راه میشه، ببینید 6 تا از اینا راه میشه، میشه 1، این که بزرگ هست به نظر میاد، 2 3 4 5 6 و ما این فرانت پست رو کار میکنیم، این و اونایی که بینش هست دوباره این رها میشه، دور این کار میکنیم، این و اونی که بینش هست و تکرار. الان اینو رها میکنم، میام روی این فرانت پست، اینجا پای بلند میبافم، یه زنجیره، میرم این بین هفته بینش زرده رو اول میگیرم میکشم بیرون از توش، اینجا، و بعد که کشیدم بیرون یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلند میبافم، یه زنجیره میزنم، دوباره میرم دور این فرانت پست میبافم، یه زنجیره. خب دوباره این من راش میکنم، اینو نمیبافم، میرم دور این فرانت پست، یه زنجیره، دوباره میام توی این هفتیه و تکرار میکنم بچه. اینجا یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلند میبافم، دوباره یه زنجیره، میرم اینجا و یه پای بلند، یه زنجیره، اینو رها میکنم، دوباره میام روی این فرانت پسته، یه زنجیره، میام این هفته بینشون، یه زنجیره و دوباره به این صورت. این فرانت پست رو هم فرانت پست میبافم، پای بلند برجسته میشه، حواسم نیست میگم فرانت پست، دوتاش درسته بچه، فرانت پست میگن، پای بلند فرانت پست یعنی سمت جلو بافته میشه یا همون پای بلند برجسته. خب دوباره این رها میشه، میرم روی بین این پای بلند برجسته میبافم، یه زنجیره، دوباره بین این هفتیه اینجا میشه و
پای بلند برجسته، پای بلند یه زنجیره و اینم یه پای بلند دیگه یه زنجیره. حالا بین این برجسته یه دونه پای بلند برجسته یه زنجیره، این که رها میشه میریم روی این و یه پای بلند برجسته یه زنجیره. الان میریم بین اون هفتی‌ها که گوشه های ستاره بود و تو اون گوشه ها یه پای بلند یه زنجیره و یه پای بلند بافته میشه. یه زنجیره میزنم میام اونجا پای بلند یه زنجیره، اینم که رها میشه و به پای اولی پای بست میزنم. حالا دوباره نخ کیکم رو وارد میکنم، اون نخ چند لایه رنگی. یه زنجیره میزنم اینو محکم میکنم. به این صورت کار هست تا الان. حالا ما رج هفتم هستیم بچه ها. الان رج هفتم، تو رج قبلی ما اومدیم این زردا رو رها کردیم. خب تو این رج ما میایم دور این پای بلندایی که اینجا میبینید، دور این و اون یه دون فرانت پست میزنیم یا پای بلند برجسته. این دورش خودش، اینم دورش خودش، اینم که دیگه ثابت هست، اون گوشه ستاره است توش غلاف فرو میکنیم و یه پای بلند یه زنجیره یه پای بلند توی این سبزه میبافیم. دوباره اینجا فرانت پست. وقتی میرسیم به این، بین این فرانت دوتا، بین این دوتا یه دونه میزنیم. دوباره دور این یه دونه فرانت پست، داخل این یه فرانت پست یه زنجیره یه فرانت پست، اینجا یه فرانت پست، بین اینم یکی. حالا بریم با هم دیگه ببافیم. خب اول رج یه زنجیرم زدم، دور این دوتا یه دونه پای بلند برجسته میبافم به این صورت. یه زنجیرمو میزنم میرم دور اون پای بلند برجسته دو رج قبل که رنگ خود نخی است که الان داریم میبافیم. پای بلندم رو میبافم یه زنجیره و الان رسیدم به اون هفتیه که گوشه ستاره هست و داخلش یه پای بلند یه زنجیره و یه پای بلند میبافم یه زنجیره و بین این برجسته میبافم یه زنجیره. رسیدم به اینجا، این دوتا رو یکی میکنم و یه پای برجسته دور دوتاش میبافم به این صورت. یه زنجیره بین این پای برجسته میبافم یه زنجیره اینجا، دوباره پای برجسته یه زنجیره یه پای برجسته دیگه تو گوشه ستاره هست. یه زنجیره رو میزنیم میام پای برجسته بعدی یه پای برجسته یه زنجیره. الان این دوتا رو یکی میکنم یه زنجیره. الان این یه زنجیره، دوباره اینجا گوشه ستاره هست یه پای بلند یه زنجیره و یه پای بلند یه زنجیره. حالا رسیدم به اینجا دور اون برجسته پای بلند. بچه تکرار هست کامل. الان یه زنجیره و دوباره رسیدم به اینجا که دور این دوتا یه پای برجسته میبافم یه زنجیره. بعد میام دور این یکی یه پای برجسته، داخل این داخل اون سبزه یه پای بلند یه زنجیره یه پای بلند یه پای برجسته اینجا. بعد دور این دوتا یه پای برجسته یه زنجیره بینشون، فراموش نشه بچه تا برسم به آخر میبافم برمیگردم. خیلی خب بچه به آخر رج رسیدم. اینجا یه زنجیره ما هم زدم، پای بست وصلش میکنم پای بلند اول. حالا دوباره رنگ نخم رو تغییر میدم، یه زنجیره میزنم. خب
بچه ها از الان این پتو تکرار 3 تا رج هست. الان رج 1 2 3 4 5 6 7 میشه تکرار رج 8 9 10. الان رج 8میم، یعنی کل این پتو تکرار این 3 رج هست، 8 و 9 و 10. خب رج 8م، برای رج 8م ما خود دیگه هر رنگی که داریم کار میکنیم داخل اون رنگ قبلیش میبافیم. توی هر کدوم از این پای بلندا همه اینا بافته میشه، به علاوه این گوشه که دیگه همیشه بافته میشه که داخل این گوشه یه پای بلند وصل میکنیم به این. یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند. بین همه پای بلند هم که زنجیره داریم. پس توی همه اینا کار میکنیم. اینجا همه اونا دو رج قبل، این مال رجای قبل هست. اونایی که همش دو رج قبل هم میشه این وسطش که داخلش میشه حتما این دوباره این دوباره این گوشه که داخلش میشه این گوشه داخلش این. خب حالا با هم دیگه ببافیمش. میام دور این پای برجسته میبافم، یه زنجیره. دور پای برجسته بعدی هم پای برجسته میبافم، یه زنجیره. حالا میرم داخل این گوشه هم که طبق معمول هر رج تکراره. قلا وارد میکنم، زرده رو میگیرم میارم بیرون و داخل این یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند میبافم. یه زنجیره رو هم میزنم که بین همه پای بلند و ثابت ما یه زنجیره داریم، فضای تک زنجیره. حالا میام این پای برجسته بعدی اینجا یه دون پای بلند برجسته میبافم، یه زنجیره. میرم پای بلند بعدی، پای بلند برجسته میبافم، یه زنجیره. دوباره پای بلند بعدی که اینجاست. از دو رج قبل بچه آخر همه اون پایه های دو رج قبل بافته میشه. این زردی که این پایین میبینین اینو ما تو اون رج همون که رها کردیم هست. پس این مال دو رج قبل نیست که ما توش بافت انجام بدیم. ما داریم همه پایه بلندای دو رج قبل رو میبافیم. خب یه زنجیرمو میزنم، میرم پای برجسته بعدی، پای برجسته یه زنجیره. دوباره رسیدم به این گوشه، داخل گوشه هم که تکراره یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند. بین این پای بلند تا پای بلند بعدی هم یه زنجیره است. دوباره تو پای برجسته بعدی بین پای برجسته یه زنجیره و پای برجسته، یه زنجیره. دوباره اینجا پای برجسته، یه زنجیره. بین این پای برجسته یه زنجیره. حالا دوباره رسیدیم به این گوشه که میشه یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلند. خب بچه ببینید تا آخر رج به همین صورت میبافیم. خب اینجا بار دیگه بگم. الان یه زنجیرمو زدم، یه پای برجسته بین این، یه زنجیره، پای برجسته اینجا یه زنجیره، دوباره پای برجسته اینجا یه زنجیره، پای برجسته اینجا یه زنجیره. میرسیم به این گوشه که رسیدیم قلا وارد میکنیم، اینو از اینجا میبریم داخل، میگیریم میکشیم بیرون و داخل این یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند. دوباره یه زنجیره رو میزنیم که فضای بین این پای بلند تا پای بلند بعدی. برجسته بعدی پای برجسته یه زنجیره، پای برجسته یه زنجیره، پای برجسته یه زنجیره. تکرار تا برسیم به اینجا. خیلی خوب دوستان، با آخر رج رسیدم. به پای بلند اول بست میزنم و الان نخ رنگ بعدی رو وصل کنم، یعنی هر رج نخ رنگش تغییر میکنه به رنگ اونوری. خب یه زنجیره رو میزنم، اینو هم که محکم میکنم. حالا این رج 8م بود، الان رج 9م هستم که گفتم از الان کارها تکرار 3 رج بود، رج 8 9 10. حالا ما رج 9م هستیم. خب اول توضیح میدم که این رج میخوایم چیکار کنیم. بچه‌ها توی این رج ما میایم یه دونه از پایه ها رو رها میکنیم. این پایه سبز رو ببینید که ستارهش تموم شده، به اینجا رسیده. 1
2 3 4 5 6. این پای سبزی که دیگه ستارهش به انتها رسیده، قشنگ گوشه ستاره کامل شده. خب اینا رو ما رها میکنیم و فقط بافتمون توی این پایه ها و این گوشه ها هم که ثابت هستش، یعنی میشه این داخل این که توی گوشه ها هم یه پایه بلند یه زنجیره، یه پایه بلند دوباره بین این ته ستاره، گوشه ستاره رو این گوشه رو رها میکنیم. خب حالا با هم یکم ببافیمش. حالا میام این که رها میشه، این ستاره که دیگه به انتها رسیده اینجا رها میشه، میریم اینجا یه پایه بلند برجسته بین این پایه بلند میبافم، یه زنجیره، بین پایه بلند بعدی هم یه برجسته، یه زنجیره، رسیدم به گوشه ستاره. داخل گوشه قلاب وارد میکنم، سبزه رو میگیرم میارم بیرون و داخل اون سبزه، یعنی از دورش قبل که مال این رنگی که الان دارم میبافم. خب اینجا هم تو گوشم که ثابته، یه پایه بلند یه زنجیره، یه پایه بلند، دوباره یه زنجیره، بین این پایه بلند میبافم، یه زنجیره، بین این پایه بلند میبافم، یه زنجیره، دوباره رسیدم به این انتهای این ستاره که تموم شده اینجا. پس اینو دیگه نمی بافم، رهاش میکنم، میام پایه بلند میزنم دور این پایه بلند برجسته که اینجا هست، یه زنجیره، دوباره پایه بلند برجسته بعدیم، یه پایه بلند، یه زنجیره، رسیدم به گوشه ستاره و تکرار میکنم توش، یه پایه بلند، یه زنجیره و یه دونه هم پایه بلند، یه زنجیره رو میزنم که ثابت بین این پایه بلند تا پایه بلند بعدی و پایه برجسته میبافم اینجا، یه پایه بلند، دوباره پایه برجسته دور پایه بلند بعدی، پایه برجسته بعدی، یه زنجیره، دوباره رسیدم به اینجا. پس دوستان ببینید شد، اینو رها میکنم، این رها، این رها، این رها، این رها، این رها، این 6 تا رها میشه که این ستاره کاملا مشخص هست که این گوشه ستاره کاملا فرم گرفته. و حالا از اینجا تا اینجا هم ببافیم که بعدش بقیه‌اش رو هم ببافیم. باز این رها میشه، میرم رو پای برجسته بعدی، پای بلندم، یه زنجیره، پای برجسته بعدی، پای بلند، یه زنجیره، میرم تو اون گوشه 6 ضلعی و یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلند. نخم زرد شد الان، یه ذره ممکن الان دیگه گیج کننده باشه، ولی شما بدونی این زرد اون رنگی هست که نخ یارن کیک دارم باش میبافم. خب دوباره رفتم پای برجسته رو پای برجسته بعدی، یه زنجیره، پای برجسته بعدی، یه زنجیره، رسیدم به اینجا رها میشه، دوباره میرم پای برجسته بعدی، یه زنجیره، پای برجسته بعدی، یه زنجیره و تو گوشه 6 ضلعی و پای بلند، یه زنجیره، پای بلندم رو تو این گوشه 6 ضلعی میبافم. بچه‌ها اینو تا آخر میبافم، برمیگردم. الان اینجا که رفتم پای برجسته اینجا که میزنم، این الان همون نخ سبز است یارن کیکه، اینجا پای برجسته این رها میشه، پای برجسته اینجا داخل این دوباره بافته میشه، یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند که رو اون سبز کار میشه، دوباره پای برجسته اینجا، بینشون یه زنجیره هسته بچه، این رها میشه، دوباره تکرار و تا آخرم که رسیدیم اینم رها میشه. من میبافم، برمیگردم. خیلی خوب بچه، با آخر رنج رسیدم، یه زنجیره میزنم، این همون پایی که رها میشه و پای بست میزنم به اینجا. حالا اون رنگ پلینم رو، رنگ زرد هست، من وارد میکنم، یه زنجیره میزنم و الان خب الان ما رج
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. زرده بچه با این زرده کم اشتباه نگیرید، این اون رنگ پلین هست که میشه 2 رشقه، ولی این که اینجا زرد هست اون رنگ یارن کیک هست. ما الان که دارم با رنگ پلینم میبافم تو رنگ پلین کار میکنم، اینجاها کار نمیشه. خب حالا تو رج آخر تکرارمون ما این رج دور این دوتا پای بلندی که اینجا هست، دور این یه دونه برجسته میزنیم، دور این یه دونه برجسته میزنم، دور این یکی یه دونه برجسته میزنم، 3 4 5 و اینم 6. دور اینا پای یه دونه و بقیه‌ش هم تو هر کدوم از این پای برجسته ها یه پای برجسته است. داخل این گوشه ها هم یه پای بلند، یه زنجیره یه پای بلند است. فضای بین این پای بلند تا پای بلند هم که دیگه ثابت یه زنجیره رو داریم. حالا بین این و این دوتا رو یه دونه پای بلند برجسته میزنم، به این صورت قلابار میکنم. بین این و این یه پای بلند برجستم میزنم، یه زنجیره، میرم رو پای برجسته بعدی، پای برجسته، یه زنجیره، پای برجسته بعدی، پای برجسته، یه زنجیره، رسیدم به گوشه، قلاب فرو میکنم و این زرده رو میگیرم میارم بیرون و یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلندم رو میبافم، یه زنجیره رو میزنم، میرم توی بین پای برجسته بعدی، پای برجسته میبافم، یه زنجیره، پای برجسته بعدی، پای برجسته میبافم، یه زنجیره، رسیدم به اینجا که اینو با هم دیگه یه دونه میبافیم، قلاب فرو میکنم بین این دوتا و یه دونه پای بلند میبافم، یه زنجیره، دوباره این، یه زنجیره. خب بین این پای برجستم رو میبافم، یه زنجیره، رسیدم به این گوشه و یه پای بلند، یه زنجیره و یه پای بلندم رو میبافم، دوباره یه زنجیره، رسیدم اینجا، این پای برجسته رو میبافم، بینش پای برجسته میزنم، یه زنجیره، پای برجسته بعدی، یه زنجیره. حالا رسیدم به اینجا که این دوتا رو یکی میبافم، بین این قلاب فرو میکنم و پای بلند برجسته میبافم. اینجوری بچه ها ببینید این هشتیه، این ستاره تکمیل شد. دوباره یه زنجیره میزنم، پای برجسته بعدی رو میبافم، یه زنجیره، پای برجسته بعدی رو پای برجسته میبافم، یه زنجیره، رسیدم به این گوشه و یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند اینجا میبافم، یه زنجیره، پای برجسته بین پای برجسته، یه زنجیره، پای برجسته بین پای برجسته، یه زنجیره و بین این دوتا الان رسیدم، دوباره یه پای برجسته، یه زنجیره. خب بچه تا آخر، تا برسیم به آخر رج به همین صورت میبافیم. الان پای برجسته بینشون یه زنجیره است، پای برجسته داخل این هم که گوشه هست، یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند، دوباره زنجیرمون رو میزنیم، پای برجسته بین این پای برجسته اینجا، رسیدیم به اینجا، بین این دوتا رو یه پای برجسته میزنیم، یکی هم اینجا داریم، دقیقا اینجا همون ستاره ما، انتهای ستاره است، اینجا دوباره بین این دوتا یکی ایجاد میکنیم. خب میبافم، برمیگردم آخر رج که رسیدم بست میزنم به این صورت. حالا رنگ بعدی رو بست. خب بچه هر رج رنگ تکرار میشه، تغییر میکنه. حالا نوبتمون رنگ یارن کیک هم هستش. خب الان رج 11 هم هستیم. رج 11 میشه تکرار 8، رج 12 میشه تکرار رج 9، رج 13 دوباره میشه تکرار رج 10 و همینطور تا هر چقدر که شما میخواین قطر این پتو باشه. و برای اینکه بدونین کدوم رج هستینم از اینجا میتونید بشمارید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و اون لایه آخری میشه 10.
الان رج 11 و تکرار رج 8. رج 8 رجی بود که ما توی همه پایه ها بافت انجام میدادیم. خب این اون رج یارن کیک هست و میایم ببینم رج یارن کیک کجاست. این زردم اون یارن کیک هست. خب این رج 2 رج قبل، یعنی ما الان باید پایه بلند، این پایه اینجا گوشه شیزلی که ثابته، یه پایه بلند یه زنجیره پایه بلند، دوباره بین این پایه همه پایه ها کار میشه. خب بچه‌ها این پایه مال 4 رج قبله، ما 2 رج قبل میشه این 2 رج قبل همه پایه ها رو میبافیم. اینجا این پایه بافته میشه، دوباره میشه این و تکرار است. رج 9 شد یه دون پایه رها میکردیم. رج 10 که میشد 2 تا پایه رو یه جا میبافیم. حالا من یه مقدار این 3 رج دیگر رو هم میبافم چون ممکنه گیج کننده باشه که دیگه به راحتی بتونید ببافید. خب الان رج 11 که تکرار رج 8 هست که همه پایه ها بافته میشه. ما اون رنگ یارن کیک 2 رج قبل کار میکنم که همه پایه ها بافته میشه. بین پایه اول پایه برجسته یه زنجیره، این پایه برجسته یه زنجیره، بین این پایه برجسته یه زنجیره، رسیدم به گوشه، داخل گوشه همیشه یه پایه بلند، یه زنجیره و یه پایه بلند هست بافته میشه. دوباره یه زنجیره بین پایه بلند هم یه زنجیره فضا داریم. دوباره این پایه برجسته رو پایه برجسته میبافم، یه زنجیره، پایه برجسته بعدی پایه برجسته میبافم، یه زنجیره، پایه برجسته بعدی برجسته میبافم، یه زنجیره، دوباره پایه بعدی که میشه اینجا. و بازم میگم بچه ها این پایینه مال 2 رج قبل نیسته. از اینجا کاملا میتونید متوجه بشید که این دیگه اینجا تموم شده، یعنی مال 4 رج قبل هست. این ما نمیایم دور اینو ببافیم. وقتی میگم همه 2 رج قبل بافته میشه شامل اینایی هست که ما داریم میبافیم، شامل اون نمیشه که مال 4 رج قبله. خب تا آخر رج به همین صورت دور هر پایه بلند یه پایه برجسته، فضای بین این پایه بلند برجسته تا بعدی یه زنجیره و توی این گوشه ها هم که ما یه پایه بلند یه زنجیره یه پایه بلند میبافیم. کارو میبافیم تا برسیم به آخر رج. من میبافم و برمیگردم. حالا این یه ذره رو هم ببافیم با هم. پای برجسته بین این، حالا پای برجسته بعدی اینه، برجسته بعدی این، بعدی اینه، رسیدم به این گوشیه شیزلی یا ستاره ایش میشم و ستاره هم گفتم درست بودم. یه پای بلند یه زنجیره یه پای بلند، دوباره یه زنجیره رو میزنم بین پایه اینجا پای بلندم رو میبافم، یه زنجیره بین پایه پای برجسته بین پایه یه زنجیره، پای برجسته بین پایه یه زنجیره، پای بعدیش که اینجا هست دقیقا و تکرار تا برسم به آخر رج. خیلی خوب دوستان، به آخر رج رسیدم و بستم رو میزنم. حالا رنگ بعدی رو وصل میکنم اینجا. خب حالا ما رج 12 رج 12 میشه تکرار رج 9. خب پترنش اینجوری بود، یه رج همه این پایه ها بافته میشه، این همون رجی که همه پایه ها بافته شد. رج بعدش یه پایه رها میشه. خب الان من دارم با رنگ پلین میبافم، یه پایه با رها بشه. کدوم پایه رها میشه؟
اون پایه‌ای که اینجا همین رنگ دو رج قبل میشه، اینجا ستارش تموم شده، این رها میشه، این پایه رها میشه، این پایه رها میشه، این پایه رها، 3 4 5 و 6. الان پس شد این پایه رها و بقیه پایه ها بافته میشه. تو گوشه ها هم که دیگه ثابت بافت انجام میشه. تکرار 3 رج، یه رج همه پایه بافته میشه، یه رج یه پایه رها میشه، اون پایه‌ای که اینجا ستارش تشکیل شده، و رج بعدش میشد 2 تا پایه رو یکی میکردیم. حالا رج بعدم باز مجددا با هم دیگه میبافیم بچه ها. فقط این الگو رو یادتون باشه، اصلا دیگه نیازی نیست که مثلا اینو تکرار کنید، فقط بدونید یه رج همه پایه ها بافته میشه، این رج. خب رج بعدی که همه پایه ها خودتون هم چشمی میبینید همه پایه ها اینجا بافته شده. خب رج بعد از این که همه پایه ها بافته شد، یه پایه رها میشه، اون پایه‌ای که اینجا ستارهش تکمیل شده. خب الان با رنگ پلین دارم میبافم. این پایه هست که رها میشه، ولی بقیه پایه ها توش بافت انجام میشه. توی گوشی این 6 زلی هم بافت انجام میشه که تو گوشه ها یه پایه بلند، یه زنجیره، یه پایه بلند بافت انجام میشه. این اونی که رها میشه. تو همه برجسته ها دور همه این پایه های برجسته دو رج قبل پای برجسته میبافم، فضای بین این پایه بلند تا پایه بلند بعدی یه زنجیره، تو گوشه هم که میشه یه پایه بلند، یه زنجیره و یه پایه بلند. این از اینش بچه. بر رج بعدی که دوباره رنگمون رنگ یارن هست، اون رنگ چند رنگه هست، کارمون توی این بافت انجام میده، تو همون یارن کیک. خب پس رج بعدی میشه دور این دوتایی ها که تشکیل شده ما یه پایه بلند میبافیم و بعد دوباره رج بعدش همه پایه بافته میشه. رج بعدش یه دونه از پایه ها رها میشد که اون پایه هست که ستارش تکمیل شده نوکش، و رج بعد از اون که یه پایه رها شد دوتا یکی میکنیم، یعنی دور این دوتایی که اینجا هست یه پایه بلند میبافیم. امیدوارم که متوجه شده باشین. اگه هم نه باز برگردونید عقب روی رج 8 و 9 و 10 یکی دو بار که نگاه کنید کامل دستتون میاد، چشمی خودتون متوجه میشین توی کدوم رج هستین و باید چی کار کنید. خب بچه ها وقتی اینو تا جایی که خواستین بافتین، ما اون حاشیه دور کار هم داریم. حالا ما میخوایم با هم دیگه فرض میکنیم این پتو تکمیل شده، 1.5 متر، 2 متر، هر چقدر سلیقه شما هست بافته شده و ما الان میخوایم دور پتو رو حاشیه ببافیم. بریم با هم ببافیم، دور اینو ببافیم. به اون رج آخر که رسیدیم و میخوایم کار رو ببافیم، ما دقیقا شبیه همون تو فرانت پست میذاریم. تنها کاری که میخوایم انجام بدیم به جای یه زنجیره، ما توی همون رج قبل، یعنی میشه این رج قبلمون، به جای یه زنجیره ما پای کوتاه میبافیم. الان کاری که ما تو این رج با انجام میدادیم این بوده که این رها بشه، میرفتم دور این فرانت پست میبافتم. خب اول قبل از اینکه برم دور این فرانت پست ببافم اینو میبافم، این چون ما یه زنجیره اینجا میزدیم بعد میرفتیم فرانت پست، به جای یه زنجیره من توی این بافت انجام میدم یه پای کوتاه. خب الان میرم فرانت پستم رو میبافم، به جای یه زنجیره رو سر رج قبلی، رو سر پای بلنده پای کوتاه میبافم، دوباره روی فرانت پست رنگ دقیقا هم رنگ خودش فرانت پست میزنم، به جای یه زنجیره رو رج قبلی رو رنگ اونوری پای کوتاه میبافم رو سر پای بلنده، دوباره
پای بلند رو فرانت پست 2 رج قبل هم رنگ خود نخ. به جای یه زنجیره تو رج قبلی رو سر پای بلنده پای کوتاه میبافم. توی این گوشه هم که رسیدیم یه دون فقط پای بلند میبافم داخل این. به جای یه پای بلند یه زنجیره پای بلند، فقط یه پای بلند و دوباره میرم رو پای رج قبلی. از این رنگ که دارم به جای یه زنجیرم من یه پای کوتاه رو رج قبل میبافم. دوباره رو فرانت پست 2 رج قبل فرانت پست، رو رج قبل رو سر پای بلندش پای کوتاه میبافم. رو فرانت پست میبافم. رو سر پای بلند رج قبل پای کوتاه میبافم. رو سر فرانت پست میبافم. رو سر پای بلند رج قبل پای کوتاه و رج تکرار میشه. اینجا ما اینو نمیبافتیم، اون رجی هستیم که اینو رها میکنیم. اینجا هم همین کارو میکنم، اینو رها میکنم، میرم رو سر پای بعدی که میشه این پای کوتاهمو میبافم. فرانت پستمو اینجا میزنم. دوباره رو سر این رج قبلی پای کوتاه، فرانت پستمو میبافم. رو سر رج قبلی پای کوتاه، رو سر پای بلنداش 2 رج قبلم فرانت پستمو میبافم. دوباره رو سر رج قبلی رو سر پای بلندش پای کوتاه. گوشه رسیدم، اینجا فقط یه پای بلند میبافم. رو پای بلند رج قبلی که اینجا هست پای کوتاه. دوباره تو فرانت پست رو سر پای بلند رج قبلی پای کوتاه. رو سر فرانت پست 2 رج قبل فرانت پست میزنم. رو سر پای کوتاه رج قبلی پای کوتاه. بچه ببینید به این صورت رج آخرمون رو میبافیم و باز ما میتونیم اینو چند رج دور تا دور کارمون رو پایه کوتاه ببافیم. دور تا دور کارمون که بخوایم پای کوتاه ببافیم، وقتی این بزرگتر میشه، دور تا دور کارمون رو پای کوتاه ببافیم. یعنی توی هر پایه اینجا این رج رو بخوایم تکرار کنیم، توی هر پایه یه پای کوتاه میبافیم، ولی این وسط کار رو، این وسط که رسیدیم یک رج در میون کاهشی داریم، یعنی 2 تا یکی میکنیم. اگه بخوایم اون رجای آخر چند تا رج رو پایه مثلا کوتاه ببافیم، اینجا که رسیدیم 2 تا یکی میکنیم، ولی برای این گوشه هر 2 رج یکی، اون گوشه اینجا رو افزایشی داریم، یعنی 2 تا پای کوتاه یا 3 تا پای کوتاه اینجا میبافیم. دیگه بستگی داره بلندی کارتون چقدر باشه. حالا باز من اینو هم میبافم آخرش که رسیدم، ببینم من چی کار کردم. حالا همین جور که انجام بدید کار درسته. وقتی پتوی من 1.5 متر اینو شد، عکسش رو براتون میذارم. امیدوارم که دوستش داشته باشین، ببافین و لذت ببرین. خیلی ممنونم ازتون. خداحافظ.